با سلام و عرض خسته نباشید خدمت شنوندگان عزیز. در خدمت شما هستیم با یکی از برنامه‌های اهواز از مرکز جمهوری اسلامی ایران. اسم برنامه‌مون هست صدای خوزستان. امروز می‌خوایم در مورد ایران و مشکلات ایران صحبت کنیم. منتظر تماس‌های شما هستیم. اولین تماس رو میریم که بگیریم. بله بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. میشه خودتون رو معرفی کنید؟ من خودش عبود از شهرستان شادگان زنگ میزنم. شادگان کجا شده؟ شادگان توی ایران. توی ایران شده؟ بله بخشی از ایرانه. نه بخشی از خوزستان جدا، ایران جدا. ایران جدا. خب دیگه وقت استان خوزستان جزو کشور ایران دیگه. نه دیگه عرب باید تنها باشه، عجم تنها باشه. خب میشه بگی چرا؟ این هم یکی از مشکلات که تو ایران داریم، عجم و عرب و کرد و لور و ترک و بله. حالا ببخشید سوال امروز شما در مورد چیه؟ میخوام نظر بگم. تو که نمیدونی واسه چی زنگ زدی؟ خودت میدونم دیگه، خودت باید سوال بگی، سوال میپرسی، خودت چیز جواب میده. باشه من سوال میپرسم. نظر در مورد ایران چیه؟ مشکلات و چجوری باید پیشرفت کنن؟ و خیلی سوال خوب میکنی، خودم میدونم. بگو. مشکلات ایران خیلی زیاده. من وين اقول خیلی مشکل زیاد. چی داری میگی؟ فارسی صحبت کن. خودت چیکار کنه؟ عرب بلد نیست دیگه، باید همین جا حرف میزنه. مشکل ایران خیلی زیاد. همین مثلا مشکل بنزین خیلی گرون. ما خودش تاکسی داره، ای مکان قدیم. خب میفهمم. بعد نداریم چیکار کنیم؟ باید بریم کار میکنیم با تاکسی اینا. خب آقای احمدی نژاد باید چیکار کنه؟ احمدی نژاد که میشناسه. ببخشید باید سوال میپرسی؟ آقای احمدی نژاد که میشناسه، اون مسبب این گرونیه دیگه. والا نمیشناسم من احمدی نژاد، نمیشناسم کیه. آقای رئیس جمهور. رئیس جمهور همین که عکسش رو چی تازه. خب نه میشناسم. خیلی آدم خوبیه، خیلی آدم متدین. منیو چی؟ همین آدم واسه گرونی بنزین شده تو نمیتونی نون در بیاری بخوری. نه کار ندارم. اوباما میشناسی؟ اوباما کیه؟ اوباما مال امریکا. رئیس جمهور آمریکا. همش همین اوباما. گرون، بنزین گرون، غذا گرون، بیرون رفتن. ببخشید یعنی تقصیر احمدی نژاد نیست؟ نه احمدی نژاد مسکین فقیر، خیلی آدم خوبیه، کار نداره، خونش خراب، خودش ماشین نداره. داری خایمانی میکنی نه؟ بله انشالله به موام میده. 100 سال دیگه هم بهت نمیده. خب دیگه بازم بگو. بله ما امروز میخوام در مورد چی حرف میزنم؟ بفرمایید. میخوام در مورد پیشرفت ایران حرف میزنم. این خیلی خوبه پیشرفت ایران، اینقدر پیشرفت میکنه، هر روز پیشرفت میکنه. از چه لحاظ؟ یعنی من مثلا 10 روز پیش میرم طهران. خب بعد این طهران خیلی پیشرفت میکنه، اصلا نمیدونم، من میرم طهران فکر میکنم طهران ایران نیست، یعنی ایران نمیدونم جزو طهران، نمیدونم طهران جزو ایران. خب بعد اینا یه چی دارن بهش میگن میترو چی آقا؟ میترو نداریم. نمیدونم دیگه میگن میترو. خب چه جوریه این که داریم؟ این میترو قطار يمشي من حد نه ببخشید از زیر زمین راه میره. از زیر مترو؟ منظورتون متروه؟ بله همین مترو. خب این مترو چشه؟ از زیر زمین راه میره، اینقدر باحاله. تو شادگان نداریم؟ شادگان نه نداریم. شادگان اتوبوس خط واحد خراب، تعزی نمیاد اصلا، یه روز میاد 10 روز نمیاد. خب نگفتی
چجوری ایران پیشرفت کنه؟ همین دیگه نمیدونم دیگه، یعنی همین قطاره مثلا خیلی خوبه مثلا پیشرفت میکنه، از ناحیه علمی خیلی پیشرفت، ناحیه هسته‌ای خیلی پیشرفت میکنه دیگه. در مورد هسته‌ای صحبت نکن، بعد فردا میرن چیز چوب میکنن به جایمون. ولکن. نه این مسئله هسته‌ای خیلی خوب، ما موشک میسازیم با هسته‌ای، موشک میره داغون میکنه همه جا، خراب میکنه، مردم میکشه، ناس تموت. اشکال نداره. بازم صحبت دیگه ای دارین؟ بله آقا، برنامه شما خیلی خوبه، برنامه شما اول صبح خیلی خوب. من میشینم توی این ماشین، فقط خود کارخونه نیست، هیچ کی خود سوار نمیشه، همه مردم پیاده راه میرن دیگه. من میشینم فقط برنامه شما رو گوش میدم. خیلی خوب، دستتون در نکنه. آقا میشه بگی سوال فرداتون چیه؟ سوال فردا رو که هنوز طرح نکردیم، ولی فکر کنم به شادگان اختصاصش میدیم فردا رو. بله. در مورد مشکلات شادگان، البته حالا ملت نصفشون نمیدونن شادگان کجاست. شادگان یکی از ساعتای دور نه من شادگان میشناسم کجا. چجور شما آقا رادیو چجور نمیدونن شادگان کجاست؟ یعنی رو جی پی اس در میاد؟ بله، حتی در این سیستم جی پی اس بین المللی میدونی چیه؟ نه چیه؟ در روی سیستم بین المللی در میاد، پیش عبدان خب میشناسی دیگه کجا. عبدان همون عبدان، شادگان پیش عبدان. شما اسمتون چی بود؟ بله آقای عبود هستم، عبود ملاحی از شادگان. خب خیلی خوشحال شدیم. این هم یکی از بینندگان شنوندگان ما بود. خب یه برنامه تموم شد. خب خیلی اسکولر که حالا این کیلو پوشه میده. خب تا برنامه بعدی برنامه داریم واسهتون در مورد